تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. این پیامبران که نام برخی از آنان گذشت بعضی از ایشان را بر بعضی دیگر برتری دادیم. از آنان کسی بود که خدا با او سخن گفت و درجات بعضی از آنان را بالا برد و به عیسی ابن مریم نشانه های روشن دادیم و او را به وسیله روح القدس تأیید کردیم. و اگر خدا می‌خواست کسانی که بعد از آنها بودند پس از آن همه نشانه های روشن که برایشان آمد با یکدیگر جنگ نمی کردند، ولی آنان با هم اختلاف کردند. پس برخی از آنان ایمان آورده و برخی از آنان کفر ورزیده و اگر خدا می‌خواست با هم جنگ نمی کردند، ولی خداوند آنچه را می‌خواهد انجام می‌دهد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، از آنچه به شما روزی داده ایم انفاق کنید پیش از آن که روزی فرا رسد که در آن نه خرید و فروش است و نه دوستی و نه شفاعتی و کافران خود ستمکارانند. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله هیچ معبودی به حق جز او نیست، زنده، نگهدار و مدبر است. نه چرت او را فراگیرد و نه خواب. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست. کیست که در نزد او جز به فرمان او شفاعت کند؟ آنچه در پیش روی آنان و آنچه در پشت سرشان است می‌داند و به چیزی از علم او جز به آنچه بخواهد احاطه نمی‌یابد. کرسی او آسمان‌ها و زمین را در بر گرفته و نگاهداری آن دو بر او گران و دشوار نیاید و او بلند مرتبه و بزرگ است. لا اکراه فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سمیع علیم. و در دین هیچ اجباری نیست، به راستی که راه راست از راه انحراف روشن شده است. پس هر کس به طاغوت کفر ورزد و به خدا ایمان آورد، پس به راستی که به دستگیره محکمی چنگ زده است که آن را گسستن نیست و خداوند شنوای داناست.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. خداوند یاور و سرپرست کسانی است که ایمان آورده اند. آنها را از تاریکی ها به سوی نور بیرون میبرد و کسانی که کافر شدند یاور و سرپرست آنها طاغوت است که آنان را از نور به سوی تاریکی ها بیرون میبرند. آنها اهل آتشند و جاودان در آن خواهند ماند. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا ندیدی کسی که با ابراهیم درباره پروردگارش به مجادله و گفتگو پرداخت بدان خاطر که خداوند به او پادشاهی داده بود؟ هنگامی که ابراهیم گفت پروردگار من کسی است که زنده می کند و می میراند، نمرود گفت من نیز زنده می کنم و می میرانم. ابراهیم گفت همانا خداوند خورشید را از مشرق می آورد، پس تو آن را از مغرب بیاور. آن کسی که کفر ورزیده بود مبهوت شد و خداوند قوم ستمگر را هدایت نمی کند. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. یا همانند آن کسی که بر دهی گذشت در حالی که دیوارهای آن به روی سقفها فرو ریخته بود، او با خود گفت چگونه خداوند این را پس از مرگشان زنده می کند؟ پس خداوند او را به مدت 100 سال میراند، پس زنده اش کرد و به او فرمود چقدر درنگ کرده ای؟ گفت 1 روز یا بخشی از 1 روز را درنگ کردم. فرمود نه، بلکه 100 سال درنگ کردی. پس به غذا و نوشیدنی خود نگاه کن، تغییر نکرده است، و به الاغ خود نگاه کن که چگونه متلاشی شده است. ما چنین کردیم تا به تو پاسخ گوییم و هم تو را نشانه ای برای مردم در مورد معاد قرار دهیم. و اکنون به استخوان‌های الاغ خود نگاه کن که چگونه آنها را برداشته به هم پیوند می دهیم، سپس گوشت بر آن می پوشانیم. پس هنگامی که قدرت الهی بر زنده کردن مردگان برایش آشکار شد گفت میدانم که خداوند بر هر چیزی تواناست. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي
قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزیز حکیم. یاد بیاور هنگامی را که ابراهیم گفت پروردگارا به من نشان بده چگونه مردگان را زنده می کنی. فرمود مگر ایمان نیاورده ای؟ گفت چرا، ولی می خواهم که قلبم آرام بگیرد. فرمود پس 4 پرنده را برگیر، آنگاه آنها را پیش خود قطعه قطعه کن و در هم بیامیز، سپس بر هر کوهی قسمتی از آن را بگذار، آنگاه آنها را بخوان، شتابان به سوی تو می آیند و بدان که خداوند توانمند و حکیم است. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع علیم. مثل کسانی که اموال خود را در راه خدا انفاق می کنند همانند دانه است که 7 خوشه برویاند که در هر خوشی 100 دانه باشد و خداوند برای هر کس که بخواهد چند برابر می کند و خدا گشایشگر داناست. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. کسانی که اموال خود را در راه خدا انفاق می کنند سپس در پی آنچه انفاق کرده اند منت نمیگذارند و آزاری نمیرسانند، پاداش آنها برایشان نزد پروردگارشان محفوظ است و ترسی بر آنان نیست و نه ایشان اندوهگین شوند. قول معروف و مغفرة خیر من صدقة یتبعها اذى والله غنی حلیم. سخن پسندیده و گذشت بهتر از صدقه است که آزاری به دنبال آن باشد و خداوند بی نیاز و بردبار است. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ای کسانی که ایمان آورده اید صدقه های خود را با منت و آزار باطل مکنید، مانند کسی که مالش را برای نشان دادن به مردم انفاق می کند و به خدا و روز قیامت ایمان ندارد، پس مثل او همچون مثل سنگ صافی است که بر روی آن اندکی خاک باشد، آنگاه باران تندی به آن برسد و آن را صاف و سخت بر جای گذارد. آنان از آنچه که انجام داده اند چیزی به دست نمی آورند و خداوند گروه کافران را هدایت نمی کند. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصیر.
مثل کسانی که اموال خود را برای طلب خوشنودی خدا و به خاطر یقین و باوری که در دلهایشان به پاداش خدا دارند انفاق می کنند، همچون مثل باغی است که بر پشت ای قرار دارد و باران تندی به آن برسد، پس میوه های خود را دوچندان دهد و اگر باران تند به آن نرسد باران نرمی، و خداوند به آنچه می کنید بیناست. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. آیا کسی از شما دوست دارد که باغی از درختان خرما و انگور داشته باشد که از زیر آنها نهرها روان است و برای او در آن باغ از هر گونه میوه‌ای فراهم باشد و در حالی که به سن پیری رسیده و فرزندانی خردسال و ناتوان دارد، آنگاه گردبادی که در آن آتش سوزانی است به آن برخورد کند و یکسره بسوزد؟ این چنین خداوند آیات خود را برای شما روشن می سازد، شاید که شما بیندیشید. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حمید. ای کسانی که ایمان آورده اید، از چیزهای پاکیزه ای که به دست آورده اید و از آنچه از زمین برای شما بیرون آورده ایم انفاق کنید و برای انفاق کردن قصد ناپاک آن را نکنید، در حالی که خود شما حاضر نیستید آنها را بپذیرید مگر آنکه در آن چشم پوشی کنید و بدانید که خداوند بی نیاز و ستوده است. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. شیطان شما را به هنگام انفاق می ترساند و وعده تهیدستی می دهد و شما را به زشتی ها امر می کند و در حالی که خدا از جانب خود به شما وعده آمرزش و فزونی نعمت می دهد و خداوند گشایشگر داناست. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. خداوند به هر کس که بخواهد حکمت و دانش می دهد و به هر کس حکمت داده شود بیشک خیر فراوانی داده شده است و جز خردمندان پند نمی گیرد. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من انصار. چیزی را که انفاق کنید یا هر نذری که ببندید قطعا خداوند آن را می داند و برای ستمگران هیچ یاوری نیست. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم
ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبیر. اگر صدقه ها را آشکار کنید چه نیکوست، و اگر آنها را پنهان دارید و به تهیدستان بدهید پس این برای شما بهتر است و برخی از گناهان شما را می‌زداید و خداوند به آنچه می‌کنید آگاه است. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. هدایت آنان بر عهده تو نیست، ولیکن خداوند هر که را بخواهد هدایت می کند و آنچه از مال انفاق می کنید برای خودتان است و جز برای طلب خوشنودی خدا انفاق نکنید و آنچه از مال انفاق می کنید پاداش آن به طور کامل و تمام به شما داده می شود و به شما ستم نخواهد شد. للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدقات شما برای تهیدستانی است که در راه خدا محصور و بازداشته شده اند و نمی توانند برای تأمین هزینه زندگی در زمین سفر کنند. از شدت خویشتن‌داری افراد ناآگاه آنها را بی نیاز می پندارند. آنها را از چهره‌هایشان می شناسی. با اصرار چیزی از مردم نمی خواهند و آنچه از مال انفاق می کنید قطعا خدا به آن آگاه است. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. کسانی که اموال خود را در شب و روز پنهان و آشکار انفاق می کنند مزد آنها نزد پروردگارشان برایشان محفوظ است و نه ترسی بر آنهاست و نه ایشان اندوهگین می شوند. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. کسانی که ربا می‌خورند روز قیامت از گور بر نمیخیزند مگر مانند برخاستن کسی که بر اثر تماس شیطان دیوانه شده. این بدان سبب است که آنان گفتند همانا داد و ستد هم مثل رباست و در حالی که خدا داد و ستد را حلال کرده و ربا را حرام نموده است. پس همانا هر کس که از جانب پروردگارش پندی به او رسد آنگاه از رباخواری باز ایستاد آنچه گذشته از آن اوست و کارش به خدا واگذار می شود و کسی که به رباخواری باز گردد
آنان اهل آتشند و در آن جاویدان خواهند بود. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار اثیم. خداوند ربا را نابود می کند و صدقات را افزایش می دهد و خداوند هیچ انسان ناسپاس گناهکاری را دوست نمی دارد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. به راستی کسانی که ایمان آورده اند و اعمال شایسته انجام داده اند و نماز را برپا داشته اند و زکات را پرداخته اند، پاداش آنان نزد پروردگارشان برایشان محفوظ است و نه ترسی بر آنهاست و نه ایشان اندوهگین می شوند. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. ای کسانی که ایمان آورده اید، از خدا بترسید و آنچه از مطالبات ربا باقی مانده است رها کنید اگر مؤمن هستید. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. پس اگر چنین نکردید یقین داشته باشید که خدا و رسولش با شما جنگ خواهند کرد و اگر توبه کردید اصل سرمایه هایتان از آن شماست، نه ستم می کنید و نه بر شما ستم وارد می شود. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. و اگر بدهکار تنگ دست بود پس تا هنگام گشایش و توانایی مهلت دهید و اگر توانایی پرداخت ندارد بخشیدن آن برای شما بهتر است اگر بدانید. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. و از روزی بترسید که در آن روز به سوی خدا بازگردانده میشوید، سپس به هر کس پاداش آنچه انجام داده تمام و کامل داده می شود و به آنان ستم نخواهد شد. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن
تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء علیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، هرگاه به همدیگر تا مدت معینی وامی دادید آن را بنویسید و باید نویسنده ای آن را دادگرانه بین شما بنویسد و هیچ نویسنده ای نباید از نوشتن همان گونه که خدا به او آموزش داده خودداری کند. پس باید بنویسد و آن کسی که حق بر ذمه اوست باید املا کند و باید از خدا که پروردگار اوست بپرهیزد و از آن چیزی نکاهد. پس اگر کسی که حق بر ذمه اوست سفیه یا ناتوان باشد یا خود نمیتواند املا کند، پس باید ولی او با رعایت عدالت املا کند و 2 شاهد از مردانتان را گواه بگیرید. پس اگر 2 مرد نبودند 1 مرد و 2 زن از میان گواهانی که به عدالت آنان رضایت دارید گواه بگیرید، تا اگر یکی از آن 2 زن فراموش کرد دیگری به او یادآوری کند و گواهان نباید به هنگامی که آنها را برای گواهی دعوت می کنند خودداری کنند و از نوشتن بدهی تا سررسیدش چه کوچک باشد یا بزرگ ملول نشوید. این نوشتن شما در نزد خدا به عدالت نزدیکتر و برای گواهی دادن استوارتر و برای آنکه دچار شک و تردید نشوید بهتر می باشد، مگر اینکه داد و ستدی نقدی باشد که بین خود دست به دست می کنید. پس در این صورت گناهی بر شما نیست که آن را ننویسید و هنگامی که داد و ستد کردید گواه بگیرید و نباید به نویسنده و شاهد زیانی برسد و اگر چنین کنید بیشک نافرمانی شما خواهد بود و از خدا بترسید و خداوند به شما آموزش می دهد و خدا به همه چیز داناست. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَّقْبُوضَةٌ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ. و اگر در سفر بودید و نویسنده ای نیافتید پس چیزی گروگان بگیرید و اگر برخی از شما برخی دیگر را امین دانست پس آن کس که امین شمرده شده باید امانت خود را باز پس دهد و باید از الله که پروردگار اوست بترسد و شهادت را کتمان نکنید و هر کس آن را کتمان کند بیشک قلبش گناهکار است و خدا به آنچه می‌کنید داناست. لله ما في السماوات وما في الأرض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست و اگر آنچه را در دل خود دارید آشکار کنید یا آن را پنهان نمایید خداوند شما را به آن محاسبه می کند. پس هر کس را بخواهد می بخشد و هر کس را بخواهد عذاب می کند و خداوند بر هر چیزی تواناست. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. پیامبر به آنچه از سوی پروردگارش بر او نازل شده ایمان آورده است و مؤمنان نیز همه به خدا و فرشتگان او و کتابهایش و پیامبرانش ایمان آورده اند و گفتند میان هیچ یک از پیامبرانش فرق نمیگذاریم و گفتند شنیدیم و اطاعت کردیم، پروردگارا آمرزش تو را خواهانیم و بازگشت به سوی توست. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. خداوند هیچ کس را جز به اندازه توانش تکلیف نمی کند. آنچه از خوبی به دست آورده به سود او و آنچه از بدی به دست آورده به زیان اوست. پروردگارا اگر فراموش یا خطا کردیم ما را مؤاخذه نکن. پروردگارا بار گران را بر دوش ما مگذار چنان که آن را بر دوش کسانی که پیش از ما بودند گذاشتی. پروردگارا آنچه را که طاقت تحمل آن را نداریم بر دوش ما مگذار و ما را بیامرز و به ما رحم فرمای. تو مولا و سرور مایی، پس ما را بر گروه کافران پیروز گردان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم. الف لام میم. الله هیچ معبودی به حق جز او نیست، زنده و جهان هستی را نگهدار و مدبر است. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. کتاب قرآن را به حق بر تو نازل کرد که تصدیق کننده آنچه که پیش از آن است و تورات و انجیل را من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. پیش از آن برای هدایت مردم نازل کرد و نیز فرقان را نازل کرد. به راستی کسانی که به آیات خدا کافر شدند عذاب سختی دارند و خداوند توانمند و صاحب انتقام است. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. بیشک هیچ چیز نه در زمین و نه در آسمان بر خدا پوشیده نمیماند.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزیز الحکیم. او کسی است که شما را در رحمها هر گونه که بخواهد صورتگری می کند. هیچ معبودی جز او نیست که توانمند و حکیم است. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. او کسی است که کتاب قرآن را بر تو نازل کرد. بخشی از آن آیات محکم است که آنها اساس کتاب است و بخش دیگر متشابهات است. اما کسانی که در دلهایشان کژی و انحراف است برای فتنه جویی و به خاطر تأویل آن از متشابه آن پیروی می کنند و در حالی که تأویل آن جز خدا نمی داند و راسخان در علم می گویند ما به همه آن ایمان آوردیم، همه از طرف پروردگار ماست و جز خردمندان متذکر نمی شوند. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. میگویند پروردگارا دلهای ما را بعد از آن که ما را هدایت کردی منحرف مگردان و از سوی خود رحمتی بر ما ببخش، به راستی که تو بخشنده ای. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. پروردگارا بیشک تو مردم را برای روزی که در آن تردیدی نیست جمع خواهی کرد. قطعا خداوند وعده خود را خلاف نمی کند. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. راستی کسانی که کافر شدند اموال و فرزندانشان چیزی از عذاب خدا را از آنان باز ندارد و آنان خود هیزم آتش دوزخ هستند. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شدید العقاب. عادت این کافران همچون عادت آل فرعون و کسانی است که پیش از آنها بودند. آیات ما را تکذیب کردند، پس خداوند آنها را به سزای گناهانشان گرفت و خداوند سخت کیفر است. قل للذین كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. به کسانی که کافر شدند بگو به زودی مغلوب خواهید شد و سپس در قیامت به سوی جهنم محشور می شوید و چه بد جایگاهی است. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة
تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. قطعاً در دو گروهی که در میان بدر با هم روبرو شدند نشانه و عبرتی برای شما بود. یک گروه در راه خدا می جنگید و گروهی دیگر کافر بودند. آنها مؤمنان را با چشم خود 2 برابر آنچه بودند می دیدند و خداوند هر کس را بخواهد با نصرت و یاری خود تأیید می کند. به راستی در این ماجرا برای صاحبان بینش عبرتی است. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. محبت خواستنی های مادی از جمله زنان و فرزندان و اموال هنگفت از طلا و نقره و اسب های نشاندار و 4 پایان و زراعت برای مردم آراسته شده است. اینها همه کالا و متاع زود گذر زندگی دنیاست و حال آنکه سرانجام نیک نزد خداست. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. بگو آیا شما را به بهتر از اینها خبر دهم؟ برای کسانی که تقوا پیشه کرده اند در نزد پروردگارشان باغهایی است که از زیر درختان آنها نهرها روان است. در آن جاودانه خواهند بود و همسرانی پاکیزه دارند و همچنین از خوشنودی خداوند برخوردارند و خداوند به احوال بندگان بیناست. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. کسانی که میگویند پروردگارا به راستی ما ایمان آورده ایم پس گناهان ما را بیامرز و ما را از عذاب آتش نگهدار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. همانا شکیبایان و راستگویان و فرمانبرداران و انفاق کنندگان و آمرزش خواهان در سحرگاهان. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. خداوند گواهی داده است که معبودی به حق جز او نیست و فرشتگان و صاحبان دانش نیز بر این مطلب گواهی میدهند، در حالی که خداوند در جهان هستی قیام به عدالت دارد. معبودی به حق جز او نیست که توانمند و حکیم است. إن الدين عند الله الإسلام
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سریع الحساب. همانا دین حق نزد خدا اسلام است و کسانی که کتاب آسمانی به آنان داده شده اختلاف نکردند مگر بعد از آن که علم و آگاهی برای آنان آمد، آن هم به خاطر سرکشی و حسدی که میان آنان بود. و هر کس به آیات خدا کفر ورزد پس بداند که خداوند سریع الحساب است. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصیر بالعباد. پس اگر درباره دین و توحید با تو محاجه و ستیز کردند بگو من روی خود را تسلیم خداوند نموده ام و هر کس که پیرو من است نیز خود را تسلیم خدا نموده است. و به اهل کتاب و بی سوادان بگو آیا شما هم تسلیم شده اید؟ پس اگر تسلیم شوند قطعا هدایت یافته اند و اگر روی گردان شدند و سرپیچی کردند پس نگران مباش، زیرا بر تو فقط رساندن پیام خداست و خداوند به احوال بندگان بیناست. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. به راستی کسانی که به آیات خدا کفر می‌ورزند و پیامبران را به ناحق می‌کشند و نیز کسانی از مردم را که به عدالت امر می‌کنند به قتل می‌رسانند، پس آنان را به عذابی دردناک مژده بده. اولئک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة وما لهم من ناصرین. آنان کسانی هستند که اعمالشان در دنیا و آخرت تباه شده و برای آنان هیچ یاور و مددکاری نیست. الم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ندیدی کسانی را که بهره ای از کتاب آسمانی داده شدند به سوی کتاب خدا دعوت می شوند تا در میان آنها داوری و حکم کند، پس گروهی از آنان روی می‌گردانند در حالی که اعراض دارند. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. این عمل آنها بدان سبب است که آنان گفتند آتش جز چند روزی به ما نخواهد رسید و این دروغ هایی که می بافتند آنان را در دینشان فریفته و مغرور ساخت. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. پس چگونه خواهد بود حالشان هنگامی که آنها برای روزی که شکی در آن نیست گرد آوریم و به هر کس
پاداش آنچه فراهم کرده به تمام و کمال داده شود و به آنها ستم نخواهد شد. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدیر. بگو بار الها ای دارنده پادشاهی، به هر کس که بخواهی پادشاهی میبخشی و از هر کس بخواهی پادشاهی را میگیری و هر کس را بخواهی عزت میدهی و هر که بخواهی خوار میکنی. همه خوبی ها به دست توست، بیشک تو بر هر چیز توانایی. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. شب را در روز داخل می کنی و روز را در شب داخل می کنی و زنده را از مرده بیرون می آوری و مرده را از زنده بیرون می آوری و به هر کس بخواهی بیشمار روزی می دهی. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. مؤمنان نباید کافران را به جای مؤمنان دوست و ولی خود بگیرند و هر کس چنین کند با خدا هیچ رابطه ای ندارند مگر اینکه از آزار و اذیت آنها بترسید و خداوند شما را از کیفر خودش برحذر می دارد و بازگشت به سوی خداست. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدیر. بگو اگر آنچه در سینه های شماست پنهان دارید یا آشکارش کنید خداوند آن را می‌داند و نیز آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است می‌داند و خداوند بر هر چیزی تواناست. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. روزی که هر کس آنچه را از خیر و نیکی انجام داده و آنچه از بدی مرتکب شده حاضر شده می یابد و آرزو می کند ای کاش میان او و آن کارهای بد فاصله ای دور بود و خداوند شما را از کیفر خودش برحذر می دارد و در عین حال خدا به بندگان مهربان است. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحیم. بگو اگر خدا را دوست می دارید پس از من پیروی کنید تا خدا شما را دوست بدارد و گناهانتان را برایتان بیامرزد
و خداوند آمرزنده مهربان است. قل اطیعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرین. بگو خدا و پیامبر او را اطاعت کنید، پس اگر پشت کردند قطعاً خداوند کافران را دوست نمی دارد. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. به راستی خداوند آدم و نوح و آل ابراهیم و آل عمران را بر جهانیان برگزید. ذریة بعضها من بعض والله سمیع علیم. فرزندانی که بعضی از آنان از نسل بعضی دیگرند و خداوند شنوای داناست. اذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. هنگامی که همسر عمران گفت پروردگارا من آنچه را در شکم دارم برای تو نذر کردم که آزاد باشد، پس از من بپذیر که تو خود شنوای دانایی. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. پس هنگامی که او را بزاد گفت پروردگارا من او را دختر زاده ام و خدا به آنچه او زاییده داناتر بود و پسر همانند دختر نیست و من او را مریم نام گذاردم و من او را و فرزندانش را از شر شیطان رانده شده به تو پناه می دهم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. آنگاه پروردگارش او را به طرز نیکویی پذیرفت و به طرز شایسته ای او را رویانید و کفالت او را به زکریا سپرد. هرگاه زکریا وارد محراب او می شد نزد او غذا و رزقی می یافت. زکریا می گفت ای مریم این از کجا برای تو آمده است؟ مریم می گفت این از جانب خداست که خدا به هر کس بخواهد بیشمار روزی می دهد. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. بود که زکریا پروردگارش را خواند و گفت پروردگارا از طرف خود فرزند پاکیزه‌ای به من عطا کن، به درستی تو شنونده دعایی.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. پس در حالی که او ایستاده در محراب نماز می‌خواند، فرشتگان او را ندا کردند که خداوند تو را به یحیی بشارت می‌دهد و او تصدیق کننده کلمه خداست و سرور و خویشتن‌دار و پیامبری از صالحان است. قال رب أنا يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. زکریا گفت پروردگارا چگونه مرا فرزندی خواهد بود در حالی که پیری به سراغ من آمده و همسرم نازاست؟ فرشته گفت بدین گونه خداوند هرچه بخواهد انجام میدهد. قال رب اجعل لی آیه قال آیتك الا تكلم الناس 3 أيام الا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. زکریا گفت پروردگارا برای من نشانه ای قرار ده. فرمود نشانه ات این است که 3 روز با مردم جز با اشاره سخن نگویی و پروردگارت را بسیار یاد کن و شامگاهان و صبحگاهان او را تسبیح بگو. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. و به یاد آورید هنگامی را که فرشتگان گفتند ای مریم خداوند تو را برگزیده و پاک ساخته و تو را بر زنان جهان برتری داده است. یا مریم قنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین. ای مریم فرمانبر پروردگار خود باش و سجده کن و با رکوع کنندگان رکوع کن. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. ای پیامبر این از خبرهای غیبی است که به تو وحی می‌کنیم و تو در آن هنگام که قلمهای خود را می افکندند تا کدام یک سرپرستی مریم را به عهده گیرد نزد آنان نبودی و نیز وقتی که با یکدیگر کشمکش می کردند نزدشان نبودی. اذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. و به یاد آورید هنگامی که فرشتگان گفتند ای مریم خداوند تو را به کلمه ای از جانب خود که نامش مسیح عیسی ابن مریم است بشارت می دهد در حالی که او در دنیا و آخرت آبرومند و از مقربان درگاه الهی است. و یکلم الناس فی المهد و کهلا و من الصالحین. گهواره و در حالت کهولت با مردم سخن میگوید و از شایستگان است. قالت رب أنا يكون لي ولد ولم يمسسني بشر
قال كذلك الله يخلق ما يشاء اذا قضى امرا فانما يقول له كن فیکون. مریم گفت پروردگارا چگونه مرا فرزندی خواهد بود در حالی که بشری به من دست نزده است؟ فرشته گفت خداوند بدین سان هرچه را بخواهد می آفریند و هرگاه که اراده چیزی کند فقط به آن می گوید موجود باش، پس موجود می شود. و یعلمه الكتاب والحکمة والتوراة والانجیل، و به او کتاب و حکمت و تورات و انجیل می آموزد. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. و او را به عنوان پیامبری به سوی بنی اسرائیل میفرستد که او به آنان میگوید من از سوی پروردگارتان برایتان نشانه ای آورده ام. من از گل برای شما چیزی به شکل پرنده میسازم، آنگاه در آن میدمم، پس به فرمان خدا پرنده ای میشود و به فرمان خدا کور مادرزاد و مبتلایان به پیسی را بهبودی میبخشم و مردگان را زنده میکنم و از آنچه میخورید و در خانه هایتان ذخیره میکنید به شما خبر میدهم. مسلماً در اینها نشانه ای برای شماست اگر ایمان داشته باشید. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. و آنچه را پیش از من از تورات بوده تصدیق می کنم و فرستاده شده ام تا بعضی از چیزهایی را که بر شما حرام شده بود حلال کنم و نشانی از طرف پروردگارتان برای شما آورده ام، پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. به راستی که خداوند پروردگار من و پروردگار شماست، پس او را بپرستید، این است راه راست. فلما احس عيسى منهم الكفر قال من انصاري الى الله قال الحواريون نحن انصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. پس هنگامی که عیسی از آنان احساس کفر کرد گفت یاوران من به سوی خدا چه کسانی هستند؟ حواریان گفتند ما یاوران دین خدا هستیم، به خدا ایمان آورده ایم و تو نیز گواه باش که ما تسلیم او هستیم. ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدین. پروردگارا به آنچه نازل کرده ای ایمان آوردیم و از فرستاده تو پیروی نمودیم، پس ما را از زمره گواهان بنویس.
ومكروا ومكر الله والله خیر الماکرین. و یهود و دشمنان مسیح برای کشتن او نقشه کشیدند و خدا چاره جویی کرد و خدا بهترین چاره جویان است. اذ قال الله یا عیسی انی متوفیک ورافعک الی ومطهرک من الذین كفروا وجاعل الذین اتبعوك فوق الذین كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. به یاد آورید هنگامی را که خدا به عیسی فرمود ای عیسی بیگمان من تو را برگرفته و به سوی خیش بالا میبرم و تو را از آلایش و تهمت کسانی که کافر شدند پاک میگردانم و کسانی را که از تو پیروی کردند تا روز قیامت برتر از کسانی را که کافر شدند قرار میدهم. سپس بازگشت شما به سوی من است. آنگاه در آنچه در آن اختلاف می کردید در میان شما داوری می کنم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. اما کسانی که کافر شدند در دنیا و آخرت آنان را به عذابی سخت عذاب می کنم و برای آنها یاورانی نیست. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. و اما کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام دادند پس خداوند مزدشان را به طور کامل به آنان خواهد داد و خداوند ستمکاران را دوست نمی دارد. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. ای محمد اینها که بر تو میخوانیم از آیات و نشانه های خداوند و قرآن حکمت آمیز است. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. همانا مثل عیسی نزد خدا همچون مثل خلقت آدم است که او را از خاک آفرید پس به او فرمود باش پس بیدرنگ موجود شد. الحق من ربك فلا تكن من الممترین. آنچه درباره عیسی بیان کردیم حق از جانب پروردگار توست پس هرگز از تردید کنندگان مباش. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. پس هر کس که در این باره پس از دانشی که به تو رسیده با تو مهاجه و ستیز کند بگو بیایید تا فرزندانمان و فرزندانتان و زنانمان و زنانتان و نفوس و نزدیکانمان و نفوس و نزدیکانتان را فراخوانیم آنگاه مباهله کنیم و لعنت خدا را بر دروغگویان قرار دهیم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن
وإن الله لهو العزیز الحکیم. که این همان داستان حق و واقعی مسیح است و معبودی جز خدا نیست و بیگمان خداست که توانمند و حکیم است. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ. پس اگر روی گردانند بدان که خدا به حال تبهکاران آگاه است. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. بگو ای اهل کتاب، بیایید به سوی سخنی که میان ما و شما یکسان است که جز خدا را نپرستیم و چیزی را شریک او نسازیم. بعضی از ما بعضی دیگر را به جای خدا به خدایی نگیرد. پس اگر از این دعوت روی گرداندند بگویید گواه باشید که ما مسلمانیم. یا اهل الكتاب لم تحاجون فی ابراهیم وما انزلت التوراة والانجیل الا من بعده افلا تعقلون. ای اهل کتاب، چرا درباره ابراهیم مجادله و ستیز می کنید در حالی که تورات و انجیل بعد از او نازل شده است؟ آیا اندیشه نمی کنید؟ ها انتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. هان، شما اهل کتاب کسانی هستید که درباره آنچه نسبت به آن آگاهی و علم داشتید مهاجه و ستیز کردید. پس چرا در مورد چیزی که بدان علم ندارید مهاجه و ستیز می کنید؟ و خدا می داند و شما نمی دانید. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ابراهیم نه یهودی بود و نه نصرانی، بلکه یکتاپرستی مسلمان بود و هرگز از مشرکان نبود. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. به راستی سزاوارترین مردم به ابراهیم همان کسانی هستند که او را پیروی کرده اند و نیز این پیامبر و کسانی که به او ایمان آورده اند و خداوند یاور و ولی مؤمنان است. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. گروهی از اهل کتاب آرزو می کردند و دوست داشتند کاش شما را گمراه می کردند، در حالی که جز خودشان کسی را گمراه نمی کنند و نمی فهمند. یا اهل الكتاب لم تکفرون بآیات الله وانتم تشهدون. ای اهل کتاب، چرا به آیات خدا کافر می شوید در حالی که خودتان
به صدق و درستی آن گواهی می دهید. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. اهل کتاب، چرا حق را به باطل می آمیزید و حق را کتمان می کنید در حالی که خودتان می دانید؟ وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. و گروهی از اهل کتاب به همدیگر گفتند به آنچه بر مؤمنان نازل شده در آغاز روز ایمان بیاورید و در پایان روز کافر شوید، شاید آنان از اسلام برگردند. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع علیم. و جز به کسی که از دین شما پیروی می کند ایمان نیاورید، بگو همانا هدایت خداست. گفتند مبادا به کسی همانند آنچه به شما داده شده داده شود، یا در پیشگاه پروردگارتان با شما محاجه و ستیز کنند. بگو به راستی فضل و برتری به دست خداست، آن را به هر کس که بخواهد میدهد و خداوند گشایشگر داناست. یختص برحمته من یشاء والله ذو الفضل العظیم. هر کس را که بخواهد به رحمت خود مخصوص میگرداند و خداوند دارای فضل و بخشش بزرگ است. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. و از اهل کتاب کسی است که اگر او را بر مال فراوانی امین شمری آن را به تو باز می‌گرداند، و از آنان کسی است که اگر او را بر دیناری امین شمری آن را به تو باز نمیگرداند مگر تا زمانی که بر سر او ایستاده باشی. این بدان خاطر است که آنان میگویند در مورد خوردن مال امیین گناهی بر ما نیست و بر خدا دروغ میبندند در حالی که میدانند. بلى من اوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. هر که به پیمان خود وفا کند و پرهیزگاری نماید، پس بیگمان خداوند پرهیزگاران را دوست دارد. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
همانا کسانی که پیمان خدا و سوگندهای خود را به بهای ناچیزی می فروشند، آنها بهره ای در آخرت نخواهند داشت. خداوند در روز قیامت با آنها سخن نمی گوید و به آنان نمی نگرد و آنها را از گناه پاک نمی سازد و عذاب دردناکی برای آنهاست. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُم بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. میان آنها گروهی هستند که زبان خود را به هنگام تلاوت کتاب آسمانی چنان می‌گردانند که گمان کنید آنچه را می‌خوانند از کتاب آسمانی است، در حالی که از کتاب آسمانی نیست، و می‌گویند آن از جانب خداست، در صورتی که از جانب خدا نیست، و بر خدا دروغ می‌بندند در حالی که خودشان هم می‌دانند. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. برای هیچ بشری سزاوار نیست که خداوند به او کتاب و حکم و پیامبری بدهد، سپس او به مردم بگوید به جای خدا بندگان من باشید، بلکه سزاوار پیامبران این است که به مردم بگویند به سبب آنکه کتاب آسمانی آموزش میدادید و از آن رو که درس میخواندید ربانی و خدایی باشید. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. و نه اینکه به شما فرمان دهد که فرشتگان و پیامبران را به خدایی بگیرید. آیا شما را پس از آنکه مسلمان شدید به کفر فرمان می‌دهد؟ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. و بیاد بیاورید هنگامی را که خداوند از پیامبران پیمان گرفت که هرگاه به شما کتاب و حکمت دادم سپس پیامبری به سوی شما آمد که آنچه را با شماست تصدیق می کند، باید به او ایمان بیاورید و او را یاری کنید. آنگاه فرمود آیا اقرار کردید و بر این امر پیمانم را پذیرفتید؟ گفتند اقرار کردیم. فرمود پس گواه باشید و من نیز با شما از گواهانم. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. پس هر کس که بعد از این پیمان روی گرداند آنانند که فاسق و نافرمانند. افغیر دین الله یبغون
افغیر دین الله یبغون وله اسلم من فی السماوات والارض طوعا وكرها والیه یرجعون. آیا کافران جز دین خدا را می جویند؟ حال آنکه هر که در آسمان ها و زمین است خواه و ناخواه سر به فرمان او نهاده است و به سوی او بازگردانده می شوند. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. به خداوند و آنچه بر ما نازل شده و آنچه بر ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اسباط نازل گردیده و آنچه به موسی و عیسی و دیگر پیامبران از جانب پروردگارشان داده شده ایمان آوردیم. میان هیچ یک از آنان فرقی نمیگذاریم و ما او را فرمان برداریم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. و هر کس که دینی غیر از اسلام برگزیند هرگز از او پذیرفته نخواهد شد و او در آخرت از زیانکاران است. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. چگونه خداوند قومی را هدایت می کند که بعد از ایمانشان و پس از آنکه گواهی دادند به اینکه پیامبر برحق است و برایشان دلایل روشن آمد کافر شدند و خداوند قوم ستمکار را هدایت نمی کند. اولئك جزاؤهم ان عليهم لعنة الله والملائكة والناس اجمعین. آنان جزایشان این است که لعنت خدا و فرشتگان و مردم همگی بر آنهاست. خالدین فیها لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون. در آن لعنت جاودانه میمانند، نه عذاب از ایشان کاسته می شود و نه آنان مهلت یابند. الا الذين تابوا من بعد ذلك واصلحوا فان الله غفور رحیم. مگر کسانی که پس از آن توبه کردند و اصلاح و درستکاری نمودند، پس بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. ان الذين كفروا بعد ایمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم واولئك هم الضالون. همانا کسانی که پس از ایمان خود کافر شدند پس بر کفر خود افزودند، هرگز توبه آنان پذیرفته نخواهد شد و آنانند که خود گمراهانند. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء
الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرین. به درستی کسانی که کافر شدند و در حال کفر مردند، اگرچه زمین را پر از طلا کنند و آن را برای خود فدیه دهند، هرگز از هیچ یک از آنها پذیرفته نمی شود. آنان را عذابی دردناک خواهد بود و یاورانی نخواهند داشت.